با هم میخوایم یه دونه جعبه بسازیم. قبل از هر چیز از قسمت New Adjustment and Fill Layer یه دونه فیل گردینت ایجاد میکنم و رنگ اون رو سیاه و سفید انتخاب میکنم. روی گردینت ادیتور میزنم و رنگ های مورد نظرم رو واسه پس زمینه انتخاب میکنم. یک رنگ تیره و یک رنگ روشن. اوکی رو میزنم. زاویه گردینت رو مشخص میکنم و گزینه دیفر رو میزنم که گردینت ما نرم بشه و اوکی. الان زاویه تابش نور از بالا سمت راست هستش. از این قسمت پالیگونال تول رو انتخاب میکنم و تعداد اسلاید ها رو 6 قرار میدم. کلیک میکنم داخل صفحه و با نگه داشتن کلید شیفت به سمت بالا درگ میکنم که نوک ضلع اون به سمت بالا باشه. با کنترل J یه دونه دوپلیکیت ازش میگیرم و اون رو انتقال میدم به سمت راست واسه اینکه بتونم لایر رو راحت ببینم. با رنگ مشکی و نگه داشتن آلت و بک اسپیس اون رو پر میکنم. این 6 ضلعی رو میدم پایین طوری که گوشه پایین سمت چپ با گوشه پایین لایه پایینیش مماس بشه. هر دو تا لایه رو با هم انتخاب میکنم. کنترل ای رو میزنم. کلید آ رو میزنم که دایرکت سلکشن تول انتخاب بشه. هر دو تا کامپوننت رو با هم انتخاب میکنم و از این قسمت اینترسکت شیپ اریاز رو میزنم که محدوده مشترک بینشون انتخاب بشه و مجدد مرج شیپ کامپوننتس رو میزنم. اسم این لایه رو میذارم راست. با کنترل J یک دوپلیکیت ازش میگیرم. کنترل T رو میزنم و کلیک راست و فلیپ هورایزونتال رو میزنم. اون رو انتقال میدم به سمت چپ طوری که گوشه ها با هم مماس بشن. اسم این لایه رو میذارم چپ و یک کنترل J دیگه میزنم. یک دوپلیکیت دیگه. کنترل T و 120 درجه اون رو میچرخونم. اسمش رو میذارم بالا و انتقال میدم این قسمت طوری که گوشه پایین با هر دو تا ضلع مماس بشه. حالا که 6 ضلعی ما آماده شد رنگ ها رو تنظیم میکنم. واسه تنظیم رنگ کافیه روی تامنیل ها دابل کلیک کنید و رنگ مورد نظرتون رو انتخاب کنید. سعی کنید رنگ ها رو با توجه به زاویه تابش نور توی محیط تنظیم کنید. حالا که هر سه تا لایه انتخاب شد یک دوپلیکیت دیگه از لایه بالا میگیرم و اسمش رو میذارم داخل جعبه. کنترل T رو میزنم و یک مقدار سایزش رو کوچیک میکنم بسته به اون ضخامتی که شما میخواهید باکستون داشته باشه و رنگ این قسمت رو یک مقدار تاریک تر میزنم. از این لایه یک دوپلیکیت میگیرم و با استفاده از ابزار رکتنگل تول نگه داشتن کلید آلت اون رو نصفه میکنم و از این قسمت گزینه مرج رو میزنم داخل جعبه راست. این هم داخل جعبه چپ. دیگه نیازی نیست این رو جدا کنی چون زیر لایه راست قرار گرفته. این رو من یک مقدار روشن‌تر میکنم و جعبه ما آماده است. حالا میتونیم واسه ایجاد سایه روشن از دو طریق عمل کنیم. روش اول اینه که یکی از لایه ها رو انتخاب کنیم. از این قسمت فیل رو تبدیل به گرادینت کنیم. یکی از گرادینت ها رو انتخاب کنیم و با زاویه 30 درجه اون گرادینت رو ایجاد کنیم. حالا رنگ ها رو با توجه به طرح میزنیم. به عنوان مثال از 50% برایتنس به 70% برایتنس. واسه این قسمت رنگ ما برایتنسش 30 بوده، رنگ هافتون ماست و اینجا منفی 30 درجه که میشه 150. برایتنس 30 به برایتنس 15 یا هر عددی که خودتون میخواید. لایه بالا خوبه. برایتنس 100 به برایتنس حدودای 70 و با زاویه 30 درجه. بخش داخلی جعبه گرادینت زاویه 90 درجه. قسمت پایین رو یک مقدار تیره تر و قسمت بالا رو یک کوچولو روشن‌تر و واسه داخل جعبه هم به همین شکل.
بعد از اینکه طرح آماده شد شما میتونید از یکی از این لایه ها ترجیحاً لایه تاریک یک دوپلیکیت بگیرید، انتقال بدید به پایین، گوشه هاش رو بگیرید و بخوابونید روی سطح زمین. با استفاده از دایرکت سلکشن تول گوشه ها رو جابجا کنید تا زمانی که به شکل مورد نظرتون برسید واسه سایه. کلیک راست، راسترایز لیر، از منوی فیلتر، بلور و گاسین بلور رو انتخاب میکنم. 9 خوبه اینجا، ولی اگه لازم باشه شما میتونید این رو تغییر بدید تا به اندازه دلخواه برسید. با نگه داشتن کلید آلت روی لیر ماسک کلیک میزنم و با استفاده از براش و هاردنس 0 و استفاده از رنگ سفید با فلوی کم اقدام میکنم به مشخص کردن سایه ها. روش دوم اینه که شما بیایید روی هر کدوم از این لایه ها یک لیر جدید ایجاد کنید، آلت رو بگیرید و اون رو کلیک ماسک کنید و بعد با استفاده از براش های سیاه و سفید اقدام به ایجاد سایه و روشنایی کنید. بلند مود رو میتونید روی آورلی یا سافت لایت قرار بدید. قسمت های روشن رو روشن و قسمت های تاریک رو تاریک کنید. به این ترتیب اگه شما واسه طرحتون یه دونه تک رنگ به جای گریدینت داشته باشید مشاهده میکنید که سایه و هایلایت روی اون قسمت رو میپوشونه و شما خیلی راحت با تغییر رنگ میتونید سایه و هایلایت رو داشته باشید. همچنین توی این حالت دست شما بازه که افکت های خاصتری رو قرار بدید. به عنوان مثال لبه ها رو میتونید یک مقدار تیره‌تر یا حتی روشن‌تر کنید و طرح دلخواه خودتون رو بزنید. من این رو از پایین یک مقدار تیره‌تر میکنم که مشاهده کنید. دست شما باز، کاری که با گرادینت معمولی نمیتونید انجام بدید. اما مزیت استفاده از گرادینت به صورت وکتور اینه که شما میتونید از این شکل به صورت SVG خروجی بگیرید و با حجم فوق‌العاده پایین از اون استفاده کنید. آندو میکنم و شما میتونید واسه هر کدوم از این لیرها یک دوپلیکیت دیگه بگیرید و به اونها گرادینت 90 درجه بدید. از رنگ مشکی به رنگ مشکی، اپاسیتی مشکی بالا رو 0 کنید و اپاسیتی مشکی پایین رو کاهش بدید، مثل 20%. این کار باعث میشه که طرح شما از پایین به بالا گرادینت تاریک به روشن بخوره و گرادینت شما یک مقدار پیچیده تر بشه. من روی لایه کلیک راست میزنم و گزینه کاپی شیپ اتریبیوتس رو انتخاب میکنم. روی لیر چپ هم یک دوپلیکیت با کنترل جی کلیک راست و پیست شیپ اتریبیوت رو میزنم. واسه داخل جعبه هم به همین شکل و داخل جعبه راست هم باز به همین شکل. این کار باعث میشه که جعبه شما سوای این که با توجه به زاویه نور بلکه از بالا به پایین، از روشن به تاریک تغییر پیدا کنه و این کار باعث میشه که جعبه شما عمق بهتری بگیره. در نهایت شما میتونید یک لیر جدید روش ایجاد کنید. اگه کار شما وکتور میتونید با استفاده از پن تول، در غیر این صورت با استفاده از براش این کاری که الان انجام میدم رو انجام بدید. چند پیکسل بیرون تر از این لایه تا این گوشه، حالا چند پیکسل این سمت، این گوشه، یک مقدار بالاتر و بعد این گوشه. روی حالت شیپ قرار میدم و رنگ اون رو سفید میکنم. این کار باعث تفکیک بهتری لبه ها میشه. شما میتونید بلند مود رو روی آورلی قرار بدید و با تنظیم اپاسیتی به مقدار دلخواه برسید. در صورتی که این لایه راستر باشه شما میتونید این لبه ها رو یک کوچولو بلور کنید و حس بهتری رو ایجاد کنید. طبیعتا شما میتونید به جای سیاه و سفید از گرادینت های رنگی استفاده کنید. واسه قرار دادن المان ها داخل جعبه کافیه اونها رو توی موقعیتش قرار بدید و با لیر داخل جعبه چپ ماسک کنید و قسمت بالای ماسک رو ویزیبل کنید. اگه این قسمت براتون مفید بوده با دوستاتون به اشتراک بذارید.